صبح وقت از خانه برای چای صبح هم کسی برات نته خو یگان وقت گناه خود ما هم هست. امروز صادقانه بگویم همی گپ که باز یگان گپ در پشت ما شده بود که این آدم هر روز میناله. خب همی فشار کارم که زیاد شده، مسئولیتم که زیاد شده، آدم نهایت توجه میکنه که به ما رسیدگی بکنه. باز یک کمک فکر میره از چای، از نان، از این گپا یک ذره که آدم باز بخواه نخواه فاصله میگیره. و دیگه ای که در جای بیایی که تو خوب فریمانی هم باشه، یک دانه یک سیر بسیار مزادار هم برات بتن، باز دیگه بی صبرانه منتظر باشی که همی انانس یا شروع گزارشت ختم شود گیره یک چک بزن. دکتر صاحبان میگن که میوه نوشجان بکنین که برای صحت زیاد مفید است. یک تا صبح یک تا شام بخورین، بازی جلدتان شفاف می باشه و بسیار فایده داره. میگن دیگه میوه که میره باز همین یک گپک است نه باش که کمک شما را چی میگن فکرتان دیگه بسازم شوخی گونه که باز یکم تا میگه دیگه میوه که میره به قلب سلام پیته وقتی که سیب میخوری باز قلب از جایش میخیزه است یک سلامی میزه. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به گزارش ویژه 6 صبح امروز ما خوش آمدیم. من حفیظ امیری هستم و امروز آمدیم که برای شما از دل کابل گزارش داشته باشیم. این کدام قسمت کابل دلش میشه؟ اونجا پارک زرنگار است، اونجا هم هتل کابل سینا است. این قسمت هم شفاخانه استوماتولوژی یا دندان که اون طرفش هم شفاخانه رابعه بلخی میشه. این قسمت هم 8 منزله است که شما تصویرش میبینید. و اونجا هم که افغانستان نوشته است، علوم کبر هم میفهمین که کدام کو است. اونجا هم پل باغ عمومی است. اون قسمت اگه برتان نشان اون طرف هم سمت فروشگاه رفته دست راست. رفیقا گله کرده بودن که در کل جای شهر گزارش گرفتیم این قسمت یادت رفته. ببینیم که امروز مردم ما کاروبارشان را چی رقم آغاز کردن، چی رقم روز خودم میچرانن، چی رقم زحمت میکشن. باور بکن کسایی که دست و وقت زحمت میکشن اون مردم ها بسیار آدم های با قدر هستن، با ارزش هستن نسبت به یک تعداد که بیکار قرار خواب کرده. شاید یک تعداد همیال استراحت باشه ولی صبح وقت پروردگار و بنده خدا زیاد دوست داره که نه به خاطر روزگارش زحمت میکشه و تلاش میکنه. به هر حال ما زیاد گپ نمیزنم، بریم بسم الله گفته طرف اولین کسی که قسمت است و با او چی میگیم. یک موضوع دیگه می که سفر را که رفته بودیم، تشکر از اینکه گزارش را دیدیم. لطفاً به خاطر مردم نهایت عزیز ما که در کنر متضرر شدن، کسایی که شهید دادن خداوند مغفرتشون کنه، کسایی که شهید شدن خداوند مغفرتشون بکنه، کسایی که زخمی دارن شفا اجر برشان میخواهید. لطفاً بستوانتان اگر میشه کمک بکنید هستیم. برای نمیفهمی ما اینجا آمدیم یکم بفهم از ما خود همین یک 13 تا یک باشه بدل تا یک در 2 درجن باشه 12 تا بس. من رفتم که گپ خراب شد. این خوب ورزشکار هم از نام خدا از اون ورزشکارای دایر استاد کیهان میگم. تازه از ایران برگشت آمدیم و خروجی خوردیم و شکر که بیادر رقم در وطنه. بگو بچه آجی صاحب ما رضا احترامات تقدیمت میکنم. این حالا مکم این پیشری کلگی مکم این رقم پیر شدیم نشدیم. الهی چون بر خود می نگرم از جمله خاک سارانم و خاک بر سر. الهی چون بر تو می نگرم.
حالا همین صبح وقت که میگم دیگه خود از صبح وقت یگان چیزکای هم تو وطنی یگان چیزایی که در صبح وقت زیادتر استفاده میشه نه تنها در وطن ما در کل جای مثلا از خاندان لبنیات باشه از خاندان کرایی باب باشه خلاصه گپ حالا من همه فهمم که اینی شیر چی رقمی یک جای یک شیر وطنی رو سر خورده بودن که بیادر شیر وطنی رو بسیاری ها خوش نداره که بخوره بسیاری ها عادت نداره یک رقمک ما باید اینجا بیایم اجازه است سیادت خوبه؟ جانک جور است؟ بخیر هستی خیرتی است؟ ما دلم بود که از دور صدا کنیم باز گفتیم گمش که کدام تا سر ما کار نشه که این شیر پودری است یا شیر گوی؟ شیر گوی هزاردوش است هزاردوش است؟ او بچه تو سو برو که ما دقیقا این سو بیاییم برو نمیفهمی ما اینجا آمدیم یکم بفهم خب پودری است بله فعلا پودری است ما با خطر شدم که پودر دیگه نباشه نه از پودر دیگه نیست دلم جمع شیر خشک است خب قربان سرت سلامت باشی اینه یک کراچی رو ببینیم که تو کل گرد جمع است باز وقت متوجه میشم که یک 4 نفر یک چیز میخوره این قمه خوش میشم ما چیم نمیفهم این می خوشحالی دیگه هم داره یا نداره داره نه همگی داره داره بله. ولی احساس کلا بله گیره احساس حالا من خودم یک رقم اینجا گفتیم مردم ها خودم وزن داده رو ایستم یعنی که کار و بار یک وطندار ما شوه ما خیلی فعلا هر روز دمی هر جایی که قصه میشه اولین قصه از همیست که بیادر کار نیست خدا کنه که جور کنه امارت اسلامی اولین قصه از این همی است که مردم ما بیکار است جوانای ما تحصیل کرده در خانه خواست اما در پولش دیگه مرد در هر حالت در شرایط باید اینمی رقم کار بکنه این حال آمدیم سرازی که بیادر چند بجه شب میایی در مغز شهر ما در شهر که میرسم 5 صبح میباشم 5 صبح صبح. چند میشه شب میخیزی سیستا میکه کیرو تیار از کجا میخری شیرش چه رقم جور میکنی 4 صبح میخیزم دیگه تا یا آماده میشم 5 بجه همین یک ساعت دیگه آمادهش میکنی بله آیم یک صبح همون تو زود کرده خب اینه بیخی کوتاهش صاحب گفته یک دقیقه جورش میکنم یک ساعت یک دقیقه است دیگه این اینقدر سیستم جور کردن تا شیر بجوشه نه اون بیادر میگه کتش بگو تو بیادر چی تو کدام یک گلاس کل زیاد خورده میشه نه نظر به اشتیای خودت نظر به اشته یک بیادرش آمده میگه که یک گلاس کل از خورده میشه نه قربانت شم او را کنجا مانده او دانگکی یا طول میشه یا نظر به پیسه است قربان درست صحیح فهمون رو فهمیدم اینا رو نمیخورم چرا نمیخوری ندارم خب پیسه ندارم برو ما میتونم بگه بخور او بسیار شوخ است خب اونجا که کارمون نمیگه نه کل شب میتونیم بخوریم اونه اونجا مانده که برخوردن از دیگه هرچی نه خدا رو جان یگان تانی حال چی بگی نظر به پیسه بگو نظر به پیسه چقدر پیسه داری؟ روز چند سیر شیر سودا میشه این حال که بفهمم که زیاد میشه بیخی خوش شو حدودا روز 3 سیر 4 سیر شیر سودا میشه 3 سیر 4 سیر بله پیسه مصرف خرج گاز شاگرد از این کیک و رود از یا کلش میبره خوب است شکر یک گلاس شیر که یک دو تا کیک چند است 30 افغانی 30 روپا صحیح دیگه از 40 روپیه چی شده بده از ما 40 روپا میگیره ترک میبینه 30 روپا میگیره و حتما بیادر کیک خاصه میخوری قربان خواستن خودش میگه که شیر گفتی که 30 روپا این از ما 40 روپا میگیره نه او تو یک چیز نیست حتما بیادر کدام تو تا کیک اضافه خوردی یک دهی زیاد شده فرد با حافظ جانم شیر قربان سرت فرد بله بخیر باشی از کدام جای ما تو ورزش کردگی آمدی والله نه ورزش رو شامانه میدیم نه معلوم میشه که ورزشکار هستی قربانه این بازی را که میخوری میگه دم رگ آدم میره اما تو نگاه کن ما میگه ما نمیگه میگه مثلا بگو چی ما باور بکنین در هیچ جای دنیا در 30 روپا این رقم شیر و کیک نمیته میته در کدام جای ها کاکا میته این اقتصادیه خوب است دیگه خب از خانه میبره ورختا از اینکه یک روز بیادر 60 ناوقت شود اوج از آزریت خرید شود خام 30 روپا را در خانه گه باشه گپ در 100 روپا میکش بله ها اما 30 روپا یه سیر میکنی خوش باشه اشتیای خوب براتان
دمی سر دیگه خوب پس که تو که یک دفعه می نه بارو خبر کم نه همین کمش هم میبین چی دیوار. میپرتیده شیل میل همی گپا ایل از زنجبیل از چای سیاه است. خب ایل زنجبیل چای حال چای سیاه را به چه خاطر میپرد چای سیاه به خاطر طعمش خوب میکنه. زنجبیل به خاطر چی میپرد زنجبیل به خاطر بادش از بین میبره. والله شیر کسای باد داره، تکلیف نه؟ شیر یک ذره یک نفع داره نه بله بخیر باشی اشتیای خوب ما رفتم یک گلاس شیر پرت. قربان سرت ایت یک رقمی لغمه کردی هم یک قربان سرت ما رفتم که یک دانه سیب خوردیم بان کم سیب دمیدیم جذب شوه باز دیگه وقت میایم بخیر باشین خداحافظ ناصرت خداحافظ. بخیر باشین مزاحم نمیشم کجا سی و بدر ما خب الله یمی نه بگو خیره امورم بگو باش پیسه را بگی بدر تو نیست که یک طرف واقعا باکس ها یک تا میگیرم دیگه تا واتساپ و فیسبوک هست هم رایم هم دیگه تا افغانان هم تو مصاحبه کردیم اکثرا مرم روان کرده اکثرا برات رای کرده بودیم شاهزاده نامت یادم رفته این خوب ورزشکار هم از نام خدا از اون ورزشکارهای دایر استاد کیهان دیگه نه خب باش که من خب وطنی میگم استاد کیهان من بسیار معذرت میخوانم نه میخوایم خوب هستی وقتی میم با زبان میسوسومی واقعا آفرینتون دیگه صبح وقت میخیزن شما در وظیفه و مصاحبه و یا میباشید بخیر باشید استاد یک سوال جالب خودت استاد هستی ورزشکار هستی اگه یک کلب داشته باشی شاگرد داشته باشی مثلا دینی کار مصروف نباشی اونمو طرف بتانی از اون طریق خدمت کنی یا نشد یا مشکل است نه یک فکر در کلیم آمد واقعا استاد در است که افیزان قند که وضع اقتصادم ضعیف است و در افغانستان ورزشکار ارزش ندارن اسپانسر ندارن در خارج کس ندارن در افغانستان کس ندارن حمایت کنه اینجا کار غریبی خودم میکنیم و دوستازی خودم میکنیم ورزش خودم میکنیم برو دیگه من خلاصش میکنم یعنی همیشه زندگی همو طرف ورزش همون طرف هم ورزش هم غریبی هم کارم حال شما 3 نفر هستی؟ بله دوستای ما همکاران اونو بچه هم بسیار تب خوشه من تو را بسیار زیاد دوست دارم هر وقت من چیز تا میبینم من اینه من خواهم دوستت ندارم من خود را دوست دارم تو که دلت دوست داری یا نداری من خود را دوست دارم با خاطر که یک روز زنگ نزدی بیا یک گلاس دو بکن قی سرت کلش هر چی که میخوری فدای سرت این فهمیدی دیگه که سرچپیشه گفتم برای نه مشکل نیست تو من را دوست داشته باشی مکور شم تو را دوست نداشته باشم سلامت باشی بخیر هر چی که میخوری کلش در خدمت با عزت باشی اینی لالا یک رقم تو نموش را دوار کرده رئیس روز چند تا روار میکنی؟ روز چند نفر روار میکنی؟ چند نفر؟ چند سیر روار میکنی؟ 2 نفر نه خمیره قربان سرتان چه وقت مین صبحانه وقت مین صبحانه 5 بجه میام حافظ جان تا 8 شب میشم میباشیم در خدمت وای خیلی ورزش کردن چه وقت میری دیگه بعد از 8 تا 9 9 نیم 10 بجه شب میباشم ورزش از طرف شوه بله از طرف شب خیر باشی یک ذره یک تغییر آمد دمی مسیرم اونم لالا رو فرمایش بگیری که گپش نمانه یک ذره یک تغییر آمد سابق کجا بوده نه سابق اونجا بودیم دیافانان آمدیم و غرفا بود در دیافانان روزایی تو کاملی پیش اینجا بازیچا را که برداشت غرفا اینجا آمدیم برو مقصد کار شوه زنده باشید روز یک 100 تا 100 دانه تا 100 دانه 300 دانه میشه خدا شکر خوش شدم استاد جان زنده باشید تشکر بخیر باشید نه شیر فروش بولانی پس شکر خدا کلگیش رضایت کار بار از این که دیگه گپ خوب است اینه دیگه چاق بشین ما که تو گپا را بشنیم حال من نمیفهم که اونو طرف بریم یا اینی طرف بریم ها تصویر ببینین که من تصمیم بگیرم نام خدا و هر طرف که میری یک چیز ماندگی است کلگی جمع شده اونمون را خورده میره ما هم تصمیم بگیریم که کدام طرف بریم جان جور است امیری خوب هستم کلای عزیز شما خوب هستین کلگی سرت بیا که کم انشالله. اینه باش که من کاکا را گفتم خیلی البته بدون کامرا میگه دیدم که طرف کامرا سعی کرد باز بچه‌ام کامرا را روشن کرد خوب کرده جانا که جور است جان بعدا اگه گل نو تازه از ایران برگشت آمدیم و خروجی خوردیم و شکر که بیادرکم در وطنه
الهی شکر در وطن آمدم که یک ذره بیکاری آدم یک ذره میکشه دیگه. یک کمک کنیم مشکلات داشت. میتکانه نه یک ذره. میتکانه اینمی یگانه دیگه. قربانت چند سال در ایران گذشتند؟ 11 سال گذاشتم. آره یک روپیه من در روپم نشد. تو بدبختی بیکاری آدم میام آل میکشانه بیچارگی. دیگه بعدا از اینجا آمدیم و دیگه افغان بیسیم با ما دیسیم کردم داد تاپام کرده. او بیشک والا خیر ببین افغان بیسیم. خواندشان آباد تشکر. قربانم 11 سال در اونجا گذاشتم. آره برادر. در 11 سال چی کردی؟ همین سه وقت روزگار میچلی یا همون سه وقت روزگار فقط بخور کار کو کرایه خانه بیتی کرایه او بیتی نان بیتی خلاص دیگه چی نیست. بس دیگه چی نیست. آره دیگه. حالا اگه اینا حالا بگویم شیره و شربت جوانی را موجود تکاندی. آره شکر. اشتباه نگفتید؟ نه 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 ریشی مامی نیست. اما تو نیست؟ اما طرف خود کت کاکای مستی؟ خب بیشک بچه کلان نمیاد؟ بچه کلان در خانهش. چند تا اولادا؟ نشاید در افغانستان میدیدیم. در ایران سعی گزارشای ما را میدیدیم. اولادا چند تاست؟ اولادا شکر همین دو تا پسرای جوان هست. دو تا پسرای جوان. آره دیگه. اولادا اونجا زیاد شد یا همیشه زیاد بود؟ نه همین در افغانستان خود ما بود. همین کدام تا متولد نداشتی؟ نه فرض نه از اولادا گفتم اونجا پیدا نشدن. نه خب برو شکر که در وطن هستیم. شکر. حال اگر اینجا خیر است از سه وقت یک وقت هم بتانیم ما شما مجبور چلانین وطن ما همیشه هم یک اونجا خودم نمیمونم گشتن نمیتونی آزاد گشتن نمیتونی هر کاری که واسه کنم مجبور قبول کنی حالا که خدا کشور که رفتیم هر چی که گفت ما تو بگیم هر چی که میکنم میکنی اگه لب بخوری اگه جمع کنی اگه زاجر بکشی بیا خیر باشه حالا چه تصمیم گرفتی در اینجا به سر و سرنوشت که اینی مهم است به سرنوشت اومدیم دیگه که اینجا کار غریبی شود دیگه کار خونه یا جوالگری کنی یا کاراچوانی کنی دیگه کار نیست دیگه یک لقمه نان پیدا شد بازم شکر که مملکت ما آرام است بیشک دمی سر سرگردانی هست سرگردانی هست دیگه سری همگی هست قربان سر چای نخوردی بیا مهمان ما شو یک چای دادم بازم میبینیم با عزت باشی قربان سر نداره الله با عزت باشی برین خوش باشه بخیر باشه السلام علیکم کاکا امید گل بخیر هستی جان جو اگر بسیار بیمیر شدی بان که اگر چی نکردیم برات بگو اگر پرسانو تو نکردیم احوال ما نمیگیری نه حالا بگو تو باید احوال ما را بگیری نه رشاد چه رقم است بگو پریدوس بگو بچه حاجی صاحب ما رضا احترامات تقدیمت میکنم این حالا مکم این پیشری کلگی مکم صحیح است خوب هستی کاکا امید رفیق ما است یار است یک آدم بسیار اجتماعی خوب یک چهره تصویری که بسیاری از اعلانات شما دیدین چهره کاکا امید بسیار آدم نیک است همیشه خبر ما را گرفتم و پیشتر شوخی کردم کاکا امید کجاستی میرم امیال مکریان کنم میرم از خاطر این تقاعد حالا خیلی قصه تقاعدی شکرانه وزارت مالیه گفت نه باش که پیت یک پیسه میته که 6000 روپیه میته ما رو میگه بری بخیر کسی که 6 سال و 7 سال رو گرفته او دیگه پیش ما نمیاد زحمت هم نکشه بره بخیر اما کسی که نگرفته نمیده میته این کسایی را که نگرفته برای کلش یک 6000 این نمیته اگر 3 لک باشه اگر 4 لک باشه اگر 1 لک مونده باشه پیسه 6000 میته 16% چقدر ضبط کنید چقدر میشه از 100%. بله 16% و این 6000 بله شما ضرب کرده 6000 بله والا خودشون ما چی جمع ضرب کرده حساب کرده خودشون میگن اینقدر حق داریم در کدام بخش کار میکردی ملکی بودی نظامی بودی کاکا چند سال به وطن خدمت یک 33 سال کار 33 سال ملکی کجا کار میکردی وزارت معرف این حال سعی کو ای 6000 را بسنج ای تقاعدی را ببین اگر نه چند باید تو را میداد من خود در سال 33000 روپیه میگرفتم حالا دیگر معلوم نیست که چند حالا نصف امور را میداد همین 6000 روپیه میداد چی کنیم خب قربان لبخندت من گزارش‌های دیگه هم تهیه کردم به خاطر تقاعد خب بیا خیر باشه چی بگویم حالا من میرم اینجا میبینم اینجا چی گپ هست از این دیگه پس می پس تو برو همین اصل که حساب کتاب ببین باز به تماس هستی کار خدمت هست
من خو گوش نمیباشم صبحکی وقت بازم خوردنی را که میبینم میگم هم پرسان کنم هم از کار وارش هم شکم مسیر کنم. صبحت بخیر. جانک جور است؟ بخیر باشی قربان سرت. نام چیست؟ آجی بلا. چی؟ آجی بلا. آجی؟ آجی بلا. آجی مولا؟ آجی مولا؟ آجی بلا. آجی بلال؟ آجی بلال. ماسک از این ما گفتم که یا گوشای من یک رقم گران شده. نشد. ها؟ نشد. یک رقم پیر شدیم نشده؟ ها؟ این از اینمی معلوم میشه که صدا را با دیری مشنوم نه؟ خب آجی بلال. آجی بلال. ولی اینی چی است که آوردی؟ این برگر است. چه رقم برگر است؟ تو برگرهای چپاتک است؟ این برگر های ترکی است. ترکی؟ او چی داره در بینش؟ چیز؟ ترکاری، ماینیز، کچیپ، مساله. کل چیز داره دیگه؟ ولی چند سودا میکنی؟ ایره 20 روپه. 20 روپه؟ چه ارزان؟ یک نفر سیر میکنه؟ اینی رو دیدی؟ اینی ها؟ ولی ما هم در ایران هستم خود تو باش کالا ما سر زمین بچه خو علاقه در 5 دانی از یام سیر کنه. خب مگم گپیست که مدبین از این تابال یه چیزی رو نمیبینم اون از بغلک یک دانه چپس معلوم میشه. این خورده میشه باز معلوم میشه. خورده میشه باز معلوم میشه. آره ما مجبور چک بزنم بخورم باز معلوم شه. ها؟ حالا به شکل. چند دونه آورده بودیم؟ این 10 تا آورده بود. چند تاش مانده بخیر؟ نمیامش من سودا نشده نه آمدی. او امیال آمدی. خواست صحیح. برو دیگه مزه کن. که لذت ببری. میخوری؟ نه میخوری بر. اینا دل دیگه ما کاکاسته. بسم الله الرحمن الرحیم اجازه است؟ اجازه. اینا رو معلوم میشه کنه کل چیز داره. دیگه شب برازی میتونم که چشمش میمانم. ما که پیسه تو را بتم. گفتی نیست این ندارم. خیر بکن نه خودم سر. خود کاکا هستی. نیستی؟ وایده نداری. خیر پروا نداره. برو باز گپ میزنیم اونجا. این ایران برازی بتم. ما ایران برازی بته. که بخوره سایست. ما و تو هستیم. چه خب بچه زحمتکش اون بچه که از صبح وقت آمده زحمت میکشه اما مکتب میری هم مکتب میری هم کار میکنی آفرینش هم درس میخونه هم کار میکنه یگان نفر در یگان بغل آدم اندازه باز میگه ولی اینه ترس یا اونه ترس خب بیاین که اصل گپای ما ماند این قسمت که شما میبینین یک زمان این قیگک بودم باز امرای پدرم کشار می آمدم باز این قسمت می آورد مرا بر ما جراب می خرد خاطرات خودم هم با شما شریک بسازم و بدون شک هر کسی از اینجا خاطره داره خاطره جالب تنها منه که هر کسی اینجا آمده اینجا دواخانه دولتی است 24 ساعت است هم به خاطر شفاخانه استوماتولوژی اینجا شفاخانه دندان که میگن و هم به خاطر شفاخانه رابعه بلخی اونجا خب میفهمید دیگه که مهمانای نو میانه از او خاطر باز دواخانه اینجا باز میباشد اینجا هم جراب فروشی سلام علیکم سلام خوب است ساعت شما بخیر است بخیر است نمیرسه قراری است ان اول ساعت خوب است کجا روان است صبح رفته رسیم طرف شفاخانه مسئولیت وظیفه دکتر هستین بله استاجر هستیم البته استاجر هستین دوره علمی را خلاص کردیم دوره عملی ماست بسیار تشکر در کدام بخش هستین اول گفتای خود را که یک مناجات کوتاه شروع کنیم الهی چون بر خود می نگرم از جمله خاک سارانم و خاک بر سر الهی چون بر تو می نگرم از جمله تاج دارانم و تاج بر سر. امیر صاحب عزیز ما از ولایت قندوز هستیم
در ولایت کابل مسافر فعلا به اصطلاح دیمزنگ یک اتاقه که گرفتیم. مصروف هستیم همینجا روزانه از ساعت 8 بجه الا 12 بجه مصروف خدمت به مردم هستیم. هم دوره عملی خود سپری میکنیم در شفاخانه تخصصی استوماتولوژی. کارکتان خوش باشین. سلامت باشین. یک خوشحال شدم از دیدنتان. ان شاء الله کم قسم به وطنتان و مردمتان خدمت کنید. زنده باشین، بخیر باشین. به خدمت شما خو نمیرسه، دستگیر هستین به مردم عام، به مردم فقیر بیچاره. هر کس باید سهم خدا ادا کنه. بشک. هر کس باید سهم خدا ادا کنه. بشک. بسیار زیاد بازم تشکر. موفق باشین. خوشحال باشین. بازم خدمت باشین. بریم با ما. بریم داخل شفاخانه یکم گلاس چای. با عزت باشین. با امان خدا. بریم با امان خدا. باش که رام بند نشم، مزاحمت برای کس نکنم. بیا که برای کس مزاحمت نشه. گپ ما سر جراب. بیا که ببینید، بیا که یک چای هم بتیم. بیا بیایم که همراه اونمو کاکا یکم گپ بزنم. بیا ترا کار دار. صحتت خوبه؟ بیا این طرف که یه دقیقه ببینیم سیر. تا که یادم میایم اینجاست. این قبود مال این قشنگ. جور هستی؟ شکر زنده باشید. صبح بخیر. زنده باشید. نامت یادم رفته. وحید. کاکا وحید گل. کاکا وحید چند سال است اینجا هستی؟ من 34 سال. در وقت نجیب دیگه. 34 35 سال میشه. یعنی سابقه دارترین آدمی که در اینجا می باشه. اینی چرا من پیشتر ایران ماندم که چی بگویم؟ حالا این چاره‌ای را نامش چی است؟ چاره‌ای خب این برای سینا و این دواخانه دولتی. تو کدام نام نداره نه؟ نه پلباغنی این طرف دیگه اینجا به نام چی یاد میشه وقت کنیم چای بود. اصلا به نام پلباغنی دیگه این قسمت ها باز این حالا که بودتر سینا یا باز بخاطر از روبری است. ساز است که میدونه که روبری سینا این کلینیک دندان این چیزا. بخیر باشید. کاکا وحید 34 سال است که در اینجا هست. در 34 سال چی کردی با زندگی کاکا وحید؟ کلش همین کار جراب بوده. نه مکتبم بودم در شاشنچی درآمدیم مدرسه درآمدیم شهردنامه دارم. نه بعد از مکتب دیگه. بعد از مکتب دوره عسکری کردیم یک دوره کنار یک دوره دادگرام. دوره اول در کنار در 12 ساله بعد عسکری می‌بودیم. چند دوره عسکری کردی؟ دو دوره. 3 سال در کنار عسکری کردیم. در دوره اول 2 سالم دادگرام. 2 سالم دادگرام. در دوره دوم. امو دوره عسکری. یگان قصه که میکنن برای من؟ دادگرام؟ نه از عسکری یا به سابق بگرام. ما مسافری بودیم و مسافرین خوشم نمیاد بسیار به من خستکن بودیم. 5 سال 3 سال یک جای 2 سال. خانه نمی‌آمدم و هنوز زن اشتفام نداشتم. مجردم بودم. حالا خدا 5 تا اولاد دارم. نواسه دارم. تا نواسه رسیده؟ نه کاکا وحید من گفتم نه ما یک وقت خیلی قیفشتک بودم که جمعی آمدم جو پدرم برای من جراب می‌خرید. 25 ساله بود. نه 34 هستم. من کم 60 ساله هستم. نه خو یعنی ما یک 10 و 12 بودیم کاکا. ما دیگه نه این دواخانه چی شد جور شد یک چند سال بعدش که بعد ما آمدیم. قربان سر. چقدر تغییر آمده کاکا وحید اینجا؟ یا تغییر آمده. از وقتی که این 4 سال سال بعد من بیا تغییر آمده. حالا که گرمی هم از جراب سرا نمیاد از مثلا خود دوباره نمیخرم. از تغییر چیره ایجا مثلا دورم که خود تیجا بودی نه 20 سال پیش بودی ایجا بسیار بود. اون وقتی قبیله بارک بود شد اولا بود وقتای نجیب بود کلزه یا نیم پیش بود باز یک ذره تغییر باز اینال باز بس اینال باز یک خنک بیروبار شده. اینا کاکا وحید اون طرف صحیح معلوم شه بسیار کسا از اینجا خاطره دارن هیچ امکان نداره که جنا آمده باشه. این دواخانه دیگه 24 ساعت باز است. یا دولتی است. باز ارزان میده دواره. حد دیگه جای کار دولتی میخوام. بیرون ارزان بده. تو باشه که نامش دولتی باشه. نه این مربوطه این کلینیک دندان رامی در خیز دیگه از فارماسی. شکر کمی ارزان باشه سهولت باشه. خوشحال شدم کاکا وحید. قربانه که خاطرات ما تازه شد. با عزت باشین. برو مزاحمت نمیشه. بخیر باشید. با من خدا سلام بادار گل. صحتت خوب است؟ خوب بخیر هستی جان چی کردی؟ کم وری مریض هستیم. خوب هستی؟ جدی خونه زیاد. نه ان شاء الله خوب. اونجا ما یک تا از الان قامان رایت است. خدا کم نکنه.
ترک بالا صبح یک دولانی میدی. قربان صد شد. نه دیگه که نخوری هیچ امکان نداره. نه امروز نه چای خوردیم. خفه میشم. امروز بهم گوش نباشم. خیر امروز سر سیری نه سر سیری نکو کدام رقم میشه. بیا هیچ چیز نمیشه بریم بگم. بر من رسیده این یادم به من بولانی خرید. یا منار است اونو منار است اما من ایران هستم بر از که اینمی انار وقتی که ما کار داریم وقتی که دمی جوش گرمی انار باشه که یا خودش دانه کنی نمک پرتی بخوری یا که جوز جور کنی یا که آبش وطنی بگویم بخوری وقت در رخ می باشه باز وقتی که هوا سرد میشه که وقت باز یک ذره خوردنش سخت میشه اون وقتی که باز فریمونی آلی هم خو است اما باز اون مزیره که اون وقت میته حالا نمیته آلی یک رقم یک رنگشان تو زیاد شرقم میگن باشه شکریست نه؟ شکری بگوید آدم پیشانی تو باز است یا نه؟ که ما زیاد گباب و پرسان کردن دارم سود بخیر جانا که جور است بخیر هستی یک روز انار خوردم همون جمان کمی بیادر تاو داد کمی کالای ما تا اینمی الو کالا در خانه مانده پاک نمیشه چرا؟ اونالو یادگاری مانده یادگاری مانده که سر مقال مقال کردن خیر نان در خانه هر پیر کالا رو دیدی و انار یادت میاد که از اینجا انار خورده سرتام در خانه قال مقال میکنن؟ والا دیگه بیادر از ما که میریم کالا رو شب در خانه خود میگرشیم قربان نام جادو گرفته فراد جان بیادر اینمی بازار انار کجاست؟ اینمی انار کجاست در این بازار؟ فعلا این انار کفیده‌ای که است انار قندار است انار تگاو هم است اینمی دیگه دو رقم انار است حالا اینمی ولی شیرین است نیز رنگ از این داریم، رقم انار سرخ است شیرین هم داریم. انار میگن که تو سیاه نبود زغال وارد او انار داره او ترش است فعلا او ترش است انار داریم سفید است و شیرین است حالا اینا بیخی سرچپیش گفتی سفید شیرین است یا تو بیا تو نمیشه گمش که بیا یا من مجبور هستم برایم که تی بچه جنگ کنم بیا اینجا بیا من هیچ حساب تو را من نیافتم یا تو را من پشت سر میبرم یا من اینجا خودم فیلم پوری میکنم سر من مشکل نیست لیوی پشت کامرای رقم خودت تو پیش داد که من خدا خیر پیش کنم که گفت چیست این حال سفید شیرین است یا سیاه شیرین است و دید ما به نظر ما کسایی که مثلا میخوریم یا میخریم ما میگیم سیاه باشه خب حتما شیرین است فعلا بیادر انار نو است خب تالا شیرین نشده داریم انار تگاو است سفید است شیرین است این انار عموما ترش است سیاه شیرین ترش است فعلا ترش است باز یک دو ماه بعد کی قبول کنه یک دو دونی ماه بعد با شیرین میشه بیا که بتونم بخ یک ذره یک سایک نه این تو که مثلا این میاله این از اینجا این تو بده یک دو دانه پرت دقیقه دست من دیگه نمیشه ما مجبور هستیم این چی هست این ترش است این ترش است خب باش که دیگه مای که تو بگی من رفتم مگه افزوانم گفتمش نال شیرین نال شیرین میخوام بته دیگه شیرین زود بته گمش که ما بیخی که همیشه هست پای کشور داد فرق سر تکام داد حالا باش که شیرینش پس ما را جور میکنه یادم میکنه حالا اینجا نیست ایچه که تو دیگه از جا توتا داری؟ شیرین دیگه بگم بیا اینجا بیا گپ باز بگو که ندارم صدای تا خب اینال چی گفتی که شیرین چی کرده بگو؟ نگاه آدمایی که تکلیف میده میداشت گونو خاطر نگاه میکنه حالی هیچ به انار نمیمانم یاله مگم شیرین ها؟ یک تکه سفید از دیگه شیشه ها بکشم کدوم گلاس بته دسته دقیقه بودم تیم
در اینمه قدر وقت که انسان نباید بگوید که من میفهمم، ما جوان شدیم، ما کلیم خوب کار میکنم، کل گپ میفهمم. همین صادقانه بگویم 34 سال 35 سال ما 40 ساله شدیم نمیفهمم، حسابم گد خورده است به شما. دمه قدر سن سوالی که ما دارم، ما این امروز فهمیدم که انار که در این وقت سال سفید است او شیرین است، انار که سرخ است و ترش است. باور که متابل نمیفهمم. نه اصل گپ معلوم شد. ما این میره بخورم که جور شوم. صحیح است؟ بکشیم یک گلاس برات. نه قربان سرت. این میره میخورم. باز اونو انار سفید در جمع ما. من میره بخورم باز. ما تو اسیما راست یک دقیقه صبر کن. جوسش گلاس چند است او که میکشی؟ 30-50. باز اگه خودش بخرن سیر چارک چند نه؟ سیر فکر تو 500 400. برو قضیات ارزان. بخیر است. خیرت است ان شاء الله. سلامت هستید. اونجا کلگی میبینید. نه خفه نشی حالا که ما کمره است. خوب هستین؟ مسافر هستین؟ نه یا دمیج است کابل می باشید؟ نه دائما خپل وطن د نوم مسافر چی تو کابل کې ژوند کوي؟ نه ژوند ما پکتیکا کې. پکتیکا کې څه خبرونه و حالته؟ چیرې پکتیکا کې خیرت هوا څنګه و؟ حالته ګرمي و کنه؟ نه ګرمي ته مرنه است. کابل کې ډېره ګرمي ده که حالته؟ نه ولا دلته ګرمي زیاته ده. هلته کاروبار شته؟ ښه ده ګزاره کېږي بس خلک کښت و کرکیله باندې په مالداري باندې اخته دي. له دهقاني څه خبره ده؟ خلک دهقاني کوي او دهقاني کوي. حاصلات څنګه و نن کال؟ ښه دي بد نه دي ولا بس ګزاره ده خو دغه بعضې وخت دغه حشرات و دغه آفت دغه مرضونه یې وهي نو دې لپاره دغه دهقانان بیچارهګان دواګانې نه لري دغه د امراضو لپاره دومره پیسې نه ستونزه جوړ سوې ده؟ او دغه لوبیا او دغه رشکي و غنم بعضې وخت خرابوي ده. په لیدو د خوشحاله شم. زه خپله ډېر خوشحاله شم. خدمت وي ما ته تلویزیون کې مې لیدلی ځکه اوس مې ولیدلې ما ورسره ودرېدله نږدې ووینم ستا څه رقم سړی دی څه رقم وم څه رقم یم هغه شی یې نو کیمره کې اوس دې فرق نسته نو دلته کور مخکې دلته و نو بیا کله کله به دا دغه ښاري راپور به هو راپور ښاري راپور ښاري راپور کې به مې لیدلې نو ډېر وخت مطلب بس دغه د نن مې له نږدې ولیدلې ولا خوشحاله شوم. که څه خدمت یې په مخه ده دا بیا خپروي دا خپروي یې دغه اوس یو دوه درې ورځې بعد دا ما ته د نور اضافي خبرو دا به ایډیټ کوي بیغم اوسه بخیر باشین وقت ما را ببخشین دیگه خیره ما این محبت ما است که تو وطندارا در هر زبان میخوایم گپ بزنم تا سر پشتویم کار کرده میرم که خوب شد شفاخانه ملی معالجه‌ای و تخصصی استوماتولوژی 4-5 نفر از اول گزارش تا حالا گفتیم اما انسان از یگان وقت میره آدم به فضا و هوا. به هر حال اینجا رو هم ببینید از اینجا صدا میکنن همین به کجا و کجا من نمیفهم کجا میره. صبح بخیر. نام چیز؟ نام زاکر است. زاکر مکتب میری؟ مکتب نه مدرسه. مدرسه میری؟ چی یاد گرفته مدرسه؟ نه مدرسه دیگه نه رفتیم. نه رفتی؟ یاد بگیری. چرا مکتب نمیری؟ مکتب دیگه نشدیم کاربار پیدا. نکو. بانا نکو. بگو مکتب میخوانم. بده قول. میخوام. هیچ مثلا اولم شامل نشدی یا ایلاش کردی؟ یه دفعه در مکتب خصوصی رفتم دیگه بس همین طالبا کمد دیگه علاج کردیم کارا شد دیگه پدرم صراف بود صرافی دوزا آمد پیسا را گرفت دیگه گپا شد دیگه هر نوجوانو را که ما کدش مصاحبه کردیم گپ زدیم همی که گفتم من مکتب نمیرم او حتما یک داغی را دیده یک مشکل بوده یک گپ بوده بی گپ هم خود نمیکنه آدم مکتب ایلا حتما یک گپی هست اما ذاکر گفتی نه؟ خب به هر حال چی کنیم ما خب همیشه که یک مشکل که میشنم باز میگم بر از او باید یک راه حل پیدا شود این حال تو بر ما بگو که ما چی کردم میتونیم برات که تو مکتب بری بگو سر ما صدا کن نه خیر بینه زنده باشی اینمی کار میکنیم دیگه پیسه فیس مدرسه را هم پورا میکنیم
پیسه که از همشیرای ما از فیس مدرسه چند خوار بیادر است؟ 2 خوار دارم 3 تا بیادر هستیم. کلان هستن یا خرد؟ دیگه یکیش بیادر کم خورترک است. دیگه ما بیادر کلانم در قلعه خان مستری خانه دارم. در اینجا فرشگاه موتر پر میکنم. یعنی که خودتو بیادر کلان در خانه نان میبرین دیگه. اما تو یک چیز است؟ پدرم هم گلکاری میکنه. یعنی او هم کار میکنه. خوش شکر که یک چیز میشه. این حالا بچیش تو این کار را نکو به نظر من. اونو که اونا کمی میکنن پیدا میکنن تو یک سرنوشت خودت جور کنی. این حالا تو نمیمانی. کلان میشی یک روز مکتب باید خلاص کنی یک روز بری به طرف پانتون. خودت بسازی باز همیشه امی زندگیم آستا ساخته میشه. تو نیست که مثلا تو دینامیک باشی اینم تو کار کنی همیشه. یعنی یک کار یک روز نمیشه. این نظر تو چی از بگو من غلط گفتم؟ صحیح است. دیگه ما یک چند وقت پیش خیاطی میکردم. خیاطی کم جار جنجال میشد. از او برآمدم گفتم باش بچه کردم خیاطی رو یاد گرفتم. یک چند روز بود در خیاطی میرم پس دیگه درسایمون شروع میکنم پس خیاطیمون کار خیاطیمون یاد گرفتیم نیمه کار هستم. دیگهشم بخیر پیدا میکنم. بگی یک قول بده اگر چیزی به ما رسید ما هم در خدمت داریم. بخیر باشید. شروع کن. یک چیزی که بخوان خیر کم. صحیح نیش نه حالا تو سرسری میگی. باز یک روز که سر بخوریم باز از یخنت ما کم کی. نه میرم بخیر مکتبم. بگی همیشه یک قسم بخور. نه دیگه میرم دیگه. قسم باش کمی کارم خیاطی شد دیگه درسام پس رو. برو خیر سعید ما زیاد نمیگم زاکر جان ان شاء الله تا دیگه دفعه که میبینیم مکتب بیری سعید. وعده است. قول است. چه وقت موتر سفر کنی نه؟ موتر خود کار صحیح نیست. این خودت میفهمی ها. ولی کجا رو صدا میکنی؟ حالا ارزان قیمت میشن. قد دور میرم این ازیجا؟ استاد ارزان قیمت است. ارزان قیمت. حالی چی باز کرایش چند است؟ کرایش 30 روپیه است. 30 روپیه. دیگه مسیرها 20 روپیه است ارزان. کارتینه و میدانیا 20 روپیه است. باز از ارزان قیمت 30 روپیه. چند اسلاف کردی تا بود؟ تا اونو زن پیشترکا نه آمدیم دیگه. اسلاف هم نکردی؟ نه والا این اسلاف اول است که پرش کنم اگر پرش باشه. اگر پرش اگر نشده دیگه. خوشحال شدم. برو بخیر. با عزت باش. این پیاده رو شفاخانه رابعه بلخی است. این پیاده رو که می‌بینین تا اون طرف ششتن همگی منتظر است که بخیر همون میمانکای نوشان بیایه بخیر. یک کسی گفت بیادر 99% مردم یا انسان ها در کل اما تو یک چیزی گفت نه؟ گفت در روز کم میشه. یعنی بر اثر مریضی هایی که دارن یا وقت والا پورا میشه از دنیا میرن تا 1% میگن که دوباره انسان ها به دنیا میه. خدا کنه این سنجش درست بوده باشه تا به من خسکت ممکن شما شریک ساخته و از این چوکی ها آمدن ها شو وقت ناوقت به شفاخانه هم این خاطره داره. کسایی که در کابل زندگی کرده بدون شک از اینجا خاطره داره. اینجا یک میمانه که چگه کام داریم. چطور هستی؟ سلامت نه کت دست راست. خوب هستی؟ جانه که جور است؟ نام چیز؟ نام تا نمیگی؟ نشد. ها؟ بلبل وارث دیگرم. حالا خودت خوب هستی؟ شکر الحمدلله. نام تا نگفتی؟ فردین هارونی است. فردین هارونی. قربان سرت. حتما مریض ها هستین دیگه. دیگه یک خانم مریض بود آوردمشون دیگه. خب بیشک. اولادا چند تاست و این میمان نو که میایه این چندمیز بیادر؟ والا دیگه نام خدا از ما فعلا دو دانه است. خب میمان نو اومد اگر نیست مریض است. خب صحیح است. مقصد قابل تشویش نباشم. همی اولاد یک کس را پرسان گفت بیادر همی اولاد چند تا باشه خوب است. گفت بیادر همی اولاد از 9 تا که زیاد شد به درد نمیخوره. ما را خم نگرفت. او بدر 9 دانه خیلی از 9 تا که زیاد خم 9 دانه هم زیاده. اما تو یک چیز هست. به هر حال خیر باشه یک تا سر گپ میه این امام دیگه خداحافظی میکنه. من دیگه اگر نه در خانه بلبل وارث و برنامه شما را سعی میکنم میگم اون پدر ربان. خب میبینه دیگه من اشتباه لازم. قربان سرت. چطوری کاکا؟
خوب هستین؟ صحتت خوبه؟ صحت خوب است بخیر. جانک جور است؟ شب و روز بخیر تیر میشه. قربان سرت. چی کردی میگن بسیار بیخوی کردی؟ نه ما بخوی نکردم، همین تو قطع یک مهمان آمدیم. قد یک میمان آمدی. بسیاری حالا دیدم مانده و زله و خسته هستن و یک چیز است که همی زندگی همی رقم است دیگه. حالا پستی و بلندی داره، جار و جنجال داره، ما کل ما و شما مسئولیت داریم. بله بله. قربان سرت. این بچه هکت است؟ بچه هکت. اولاد چندمی است؟ این دیگه خورترک ششمی است. یعنی 6 تا اولاد داری؟ 6 تا. نام خدا دیگه میخوای زیاد شود؟ نه دیگه بس کنیم. بس کنیم. همیشه 8 دانه رام که به سر برسانی کلان گپ است. این البته یک نظر است، اگه نه در کار شخصی کس از من 3 دانه یک اولاد است. یعنی میاد لگام وقت میگم ما الا بتونم این می 3 دانه را به سر برش رسیدگی کنم. خداوند نیک عمل و نیک سالی قربانش کنه. این هر قدر که تعداد زیاد میشه مصرف کار داره، خرج کار داره، مکتب ببر بیار وقت ناوقت، خب بازم کل سیستم دیگه کنترلش هم سخت. کنترل باید شود. اما تو نیست. بیا به دل خودت هم یک آدم چند تا اولاد داشته باشه. چون پیش روی شفاخانه راه بلخیست مال گپ سرم یه اولاد است. اولاد خب داد خدا دیگه هر چقدر زیاد باشه خوب است. مثلا این چند دانه باشه. از مردم افغانستان تعدادش هر چقدر زیاد باشه خوش می باشه. نه نظر خودت چیه؟ از ما خود همین یک 13 تا یک باشه بدل تا؟ یک در 2 درجن باشه 12 تا بس. من رفتم که گپ خراب شد. بخیر باشین. بسیار زیاد تشکر. قربانتان. السلام علیکم. صحت شما خوب است؟ بخیر است. خیرت است. بخیر است. شما خوب است؟ بخیر است. سلام خوب است. بخیر است. طرفت خیرت است. قربان محمد جور جور. همگی خوب است. سلامت باشید. اینا دمی لحظات آخر گزارش بدیم. این گپ سر می اولاد و اولاد داشتن کم و زیاد پیش شفاخانه بودیم. دیگه بازمی گپارم تمام کردیم، این حالا باز خداحافظی خود کردیم. سلامت زنده باشید. اما اگه می‌بینید پیام گپ دارین من در خدمت. زنده و سلامت باشید. بسیار تشکر. خدمت شدم عزیزانتان. با عزت باشین. خوش باشین. کسی اگه چیز بگفتن نداشته باشه می خداحافظی را کنیم بریم دیگه طرف روز روزگار. ها؟ قربانت. اونم کاکا گفت اولاد 2 درجن باشه 12 دانه. اینم زیاد است. بعد زر خودت در شرایط 4 دانه. آدم 4 دانه زیاد. آدم 4 دانه دیگه کفایت نکنه. این 4 دانه رو باز رسیدگی بتونی. جان؟ گفتم 2 درجنش 24 دانه میشه. والا گپ خودت بیخی کته بوده. اینی باز خوب گپ زد. اینی باز بیخی کارش جور میشه. در 4 تا باز 2 تاش بچه باشه 2 تاش دختر باشه که مساوی شود. رقم شو ولی شو رقم باشه. قربان سرتون. بخیر باشه. وقت ما تمام است. خداحافظی کنیم. عین با همین جمع خداحافظی میکنیم. کمی و کاسی رو به بزرگواریتان ببخشید. اینی هم بود گزارش ویژه 6 صبح ما از مغز شهر. خداوند یار و نگهدار همه ما باشید.